یکی از مشکلات ولوو سواران تو ایران نداشتن متخصص با تجربه است. همین حال ما با توجه به سابقه درخشانی که رو ولوو داره اومده این مشکل برای شما حل کرده. ما با داشتن تجهیزات بروز و آنلاین قابلیت یابی و تعمیر ولووهای شما رو ارتقا دادیم. ما با جدیدترین تجهیزات صافکاری PDR و رنگکاری کوره‌ای ماشین شما رو به روز اول خودش در میاریم.